در یکی از داستانها جوونی بود، دوستانش آمدن پیشش، مادرش به اونها گفت که مواظب باشی درباره جهنم، پسرم طاقت نداره بشنوه. صحبت باز شد و صحبت باز شد، بیهوش شد. بعضی بندگان خدا تمنا کردن، حضرت حذافه رو داستانش بخونید، تمنا کرد پادشاه روم که من باید سربازان و مجاهدین اسلام رو ببینم، اینا چی هن اصلا؟ اعجوبه هستن، اینا انسانن، جنن، چی هن؟ یه تعدادشون زنده دستگیرشون بکنید بیاریدشون. اینا همش ضمن لشکر امیرالمومنین عمر بن الخطاب بودن و دعای حضرت عمر هم یه دعای عجیبی بود. تو مدینه بود دعا میکرد، میگو خدایا دفن در شهر پیامبرت و شهادت در راهت. صحابه عرض میکردن یا امیرالمومنین شهادت در راه خدا با شمشیر بگیری برید، تو مرگ در شهر پیامبرم میخوای؟ خودش میدونست چه دعا میکرد. توسط فیروز ابو لؤلؤ مجوسی ایرانی در نماز صبح خنجر دو لب خورد، زمانی که تو محراب ایستاده بود، و وقتی ضربه خورد سوال کرد کی منو ضربه زدن؟ گفتن یک مجوسی. گفت الحمدلله که یک مسلمان منو ضربه نزد. دعاش مستجاب شد یا نشد؟ کجا خوابیده؟ داستانشو یک بار گفتم. وقتی که ضربه خورد نامه فرستاد به ام المؤمنین عایشه، سلام فرستاد همراه پسرش عبدالله، گفت بابا برو سلام مادر برسون، بگو که امیرالمومنین ضربه خورده که امید داره شهید بشه و اجازه میخواد کنار رسول الله صلی الله علیه و سلم و بابای تو حجره تو اتاق مال توست، حق توست که اونجا دفن میشید، اجازه میخواد، اگه اجازه بدی بزرگواری میکنی اینجا دفن بشه. ام المؤمنین عایشه گفت برو سلام بابا برسون، بگو که این اتاق مال توست. چون من شنیدم رسول الله صلی الله علیه و سلم میرفت بیرون میگفت که من و ابوبکر و عمر رفتیم، من و ابوبکر و عمر آمدیم، من و ابوبکر و عمر فلان کار کردیم، این دوتا اسم از لبش نمیافتاد. تعدادی از سربازان رو گرفتن، از جمله عبدالله ابن حذافه بود. پادشاه روم گفت که برای من سجده کن. بالاخره خیلی رفت تا اینکه دیگی پر از آب جوش کردن. یکی از یارانش و سربازانش فرمانده بود خودش، انداختن تو آب جوش. گفت یا اون چیزی که میگم بکن یا مسیرت اینه. دستش گرفتن بردن اونجا، 2 تا قطره از دیدگانش سرازیر شد. گفت برش بگردونید، ترسید میخواد کرنش بکنه. گفت چی میگه حالا؟ گفت پس اون 2 تا قطره مال چی بود؟ بازم حاضر نیستی؟ گفت وقتی مقابل این آب قرار گرفتم گفتم خدایا این جان بیلایق من چه قابل تو رو داره که یک جان بندازن تو این آب جوش. کاش که به من 100 تا جان میدادی که یکی بعد از دیدگری دوباره در راه تو تقدیم میکردم. پادشاه روم مبهوت شد که اینا چی هن. وقتی شب میفرستاد گروهی که اونجا بازدید بکنن یا جاسوسی بکنن و مخبری بکنن، خبر بیارن. شب که لشکرها آروم میگرفتن، وقتی این سربازا میرفتن میگفتن که صدای زنبور داره میاد. زنبور کجاست؟ همه ایستادن تو جنگ، شب به نماز ایستادن، قرآن دارن زمزمه میکنن و آه و ناله دارن میکشن. زنبور کجاست؟ بعضی بندگان خدا واقعا همینطورن که خدا داره میگه غرست کرامتهم بیدی و ختمت علیها، خودم هم مهر زدم. لم تر عین ولم تسمع اذن ولم یخطر علی قلب بشر. اونها انسانهای ویژه هستن، جایگاهشون هم یه جایگاهیست. دنباله حدیث میگه جایگاه اون بندگان ویژه لم تر عین، هیچ چشمی ندیده و هیچ گوشی نشنیده
و بر هیچ دلی هم خطور نکرده. دوست ندارید بندگان ویژه باشیم؟ این رمضان بگذاریمش سال تغییر، تبدیل، تحول شدن، عوض شدن، مسیر زندگیمون عوض کنیم. رمضان داره میره، نگاه نکنید امشب سومه، فکر بکنید امشب 27مه، چشم هم بزنی شاید 27م رسیده و من تو ساخته نشدی. نگاه به یه مورچه بکن شب یا روز تو خونه، یه محمولی چند برابر خودش، همت و عزم و اراده از اون یاد بگیر. همش درسه، میبره بالا، جلو چشم تق میفته، 2 ساعت میبره بالا میفته، 2 ساعت میبره بالا میفته، میبره بالا میفته، چند سال بیشتر نمونده. تو خوابت میبره، وقتی یک دفعه چشم باز کردی که رو دیوار داره راه میره با سرعت چقدر؟ رو کولش گذاشته با سرعت رو دیوار داره راه. کی بالا رفت؟ بله بالا رفت. همینجور مواظبت باش که نفاق برای تو نوشته نشه. نجات از جهنم و نجات از نفاق. از حوصله همه شما تشکر میکنم. امیدوارم که روز به روز خداوند به توفیقات ما و شما و دوستان ما و شما بیفزاید و روز به روز تصمیمات قطعی و جدیتری بگیریم و روز به روز منظمتر بشیم و روز به روز خودمون رو نزدیکتر بکنیم و روز به روز به تلاشمون، برنامه هامون بیفزاییم و هر روزمون بهتر از دیروزمون و به امید این که فردامون هم بهتر از امروزمون باشه و همجور استقامت و ادامه بدیم تا حسن الخاتمه نصیب بشه و هر کمکی که از دستمون برمیاد برای دیگران هم انجام بدیم، چون هر کسی دلسوز دیگران شد خداوند از در غیب میفرسته کسی که دلسوزش باشه و دلسوز چه؟ بچه هاش باشه. اینو جدی بگیرید. هر خدمتی به دیگران کردید خداوند کسی رو مسخر میکنه که خدمت به شما و خانواده‌ات و بچه‌هات و قوم و خویشت بکنه. دنیا دیگه، معامله با خدا ضمانت داره. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام علیکم و رحمت الله. دست همدیگه رو بگیرید و یه لبخندی هم بزنید و همدیگه رو حلال کنید.